به نام و یاد خداوند بزرگ. سلام دوستای عزیز، خوش آمدین به برنامه امروزی ما. امیدوارستم جور و صحت و سلامت بوده باشین. طاعت و عبادتتان قبول درگاه حق باشه. رمضان خوب و خوش داشته باشین. از دعای خیرتان ما را فراموش نکنین. دوستان عزیز، امروز آش کرم در نظر دارم. البته ایرم آشی بدخشی است. امیدوارم که این ویدیو مورد پسندتان قرار بگیره. اگر شما این ویدیو رو دوست داشتین، لایک و سابسکرایب فراموش نکنید. مواد لازم شو براتون گذاشتم. بازم یک بار تکرار میکنم. کرم سفید است، کرم رنگ است، کرفس است، یعنی بیخی چنسای خو در افغانستان زیاد است، بخصوص در بدخشان. دیگه پیاز است، رومی است، آبگوشت و رب آلو بخارا. از هیچ نوع مرچ مساله استفاده نمیکنیم. رب راستی. ابتدا پیاز سر روغن میریزیم و میمانیم که کمی پیاز نرم شود. وقتی که پیاز کمی نرم شد، رنگش تغییر کرد، بادنجان رو میره علاوه میکنیم. بادنجان رو میره کمی تفت میدیم، میمونیم کمی نرم شود. وقتی که بادنجان رو نرم شد، یک قاشق غذاخوری رو علاوه میکنیم. بعدش هم رو امر بادنجان رومی خوب تفت میدیم تا که رو کمی سرخ شود. وقتی که رو بادنجان رومی تفت خورد و سرخ شد، در هم کرم اولشون اضافه میکنم. کرم رنگ و کرم سفید با بادنجان رومی و پیاز خوب مخلوط میکنیم. کمی تفت میدیم. بعدش دیگه مواد رو علاوه میکنیم. در این آش ما از هیچ نوع برگ سبز استفاده نکردم. پالک یا گشنیز و نانا و گپا از هیچ کدامش استفاده نکردم. کچالو و لبلبو کرفس علاوه میکنیم همراه مرچ. نختم علاوه میکنیم. بعدش هم یخنی یا گوشتی که آماده کردیم او را علاوه میکنیم. میمونیم کمک دم یخنی و آب گوشت کمی جوش بخورم. بعدش هم یک لیتر یا زیادتر از یک لیتر آب جوش علاوه میکنیم. آب جوش کرده علاوه میکنیم. میمونیم که تا مواد پخته شود. کرم و کچالو امروی کرفس لبلبو پخته شود. وقتی که مواد پخته شد، آش علاوه میکنیم. آش علاوه میکنیم، خوب مخلوط میکنیم با مواد. یک چند دقیقه میمونیم جوش بخوره. وقتی که آش چند دقیقه جوش خورد، باز سیر و آلو بخارا را علاوه میکنیم. آش کمی نرم شده، البته 5% و 10% باید نرم شود. بعدش آلو بخارا و سیر علاوه میکنیم. از خاطر که آلو بخارا زیاد که جوش بخوره، همو طعم و ترشی و میخوشی بین میره. از خاطر من وقتی که آشنا کمک جوش خورد، باز آلو بخارا را علاوه میکنیم. یک قاشق غذاخوری آرد همراه آب سرد خوب مخلوط میکنم. کلان باید آرد آب مخلوط شود، هیچ کلوله باقی نمانه. وقتی که
آب با هم خوب مخلوط شد. امی مایه را در آش اضافه میکنم، مخلوطش میکنم، تکرار آش رو شور میتم، میمونم که یک دقیقه یا یک نیم دقیقه امروی میاد آش جوش کنه. این به خاطر که آش غلیظ میکنه. دیگه آشم کم کم آماده شده است. گاز خاموش میکنم و ظرفی که در نظر دارم پیش دستم میارم، آش میکشم. من در کاسه کلان آش کشیدم، باز سر خون در کاسه که خورد تقسیم میکنم. بسیار آشی مزه دار است، بسیار خوش طعم است، خوشمزه است. شما آماده کنین، مطمئن هستم که تکرار آماده میکنین. ببینید که چقدر برابر آمده، نه اینقدر آبگین آمده نه اینقدر غلیظ، خوب برابر آمده. شما آماده کنین، بسیار مزه دار است، مطمئن هستم که خوشتان میاد. من کمی چکر آب کردم، بالش علاوه میکنم. امرای مرچ و آلو بخارا تزیینش میکنم. دایی ما از هیچ نوع مرچ و مساله و ترکاری برگ سبز استفاده نکردم. امیدوار هستم که این ویدیو مورد پسندتان قرار بگیره. اگر شما این ویدیو رو دوست داشتین، لایک و سابسکرایب فراموش نکنید. دوستای عزیز، برنامه امروزی ما به پایان رسید. تا برنامه بعد شما رو به خداوند یک تا یگانه میسپارم. روز و روزگارتان خوش، با امیدی فردای بهتر. رمضان خوب و خوش داشته باشین.